اگر یه چیز مختصر باشه، چون وقت مقدمه وجود این قرض گرفتن، یعنی ملتی نداره، پول زیادی نیست، تو زحمت نمیفته، بعد در اگر نه قرض گرفتن از عدمشه، از عدم وجوبه، مگر مقدمه وجود باشه. اگر مختصر باشه، اداش سهل باشه، چرا واجب نباشه؟ مثل مقدمات وجود دیگه. شارع گفته که حج برو، نگفته که بلیط بگیر، نگفته که ماشین سوار بشو. اینا مقدمات وجوده. مقدمات وجود واجبات عقلیه است. واجب شرعی غیر از اون واجب اصلی نیست، اما بله واجبه. واجب وقتی که در سلسله علل شد، عقل حکم کرد، وقت شرعا هم میشه واجب.